چی؟ افضل عقد کرده؟ این چطور ممکنه؟ نه ممکن نیست، تو اشتباه شنیدی. دوباره زنگ بزن و ازشون بپرس. نه خیر، این درسته که داداش افضل 3 روز قبل ازدواج کرده. نه امکان نداره. بده گوشی تو، زنگ میزنم. به کی زنگ میزنی؟ چرا میخوای نمایش را بندازی؟ اصلا شما با کوثر حرف بزنین و ازش بپرسی. به هیچ وجه. مامانو اصلا اذیت نکن. همینجورش هم حال مامان خوب نیست. خودت برو ازش بپرس. آره خب که چی، خودم میرم میپرسم. کوثر حتما برای اذیت کردن من اینو گفته. از اینکه داداش افضل ازدواج کرده ناراحت شدی؟ نه به هیچ وجه. من برای چی ناراحت بشم؟ نه. فکر کردی همیشه مجرد میموند؟ اون که آدم خیلی خوبیه دختر جون. زن خوب همیشه براش پیدا میشه. ولی اون بهم گفته بود که به جز من به هیچ زن دیگه حتی نگاه هم نمیندازه. ببینم الان که عقد کرده و عقدنامه رو هم امضا کرده. تارا دارو من بیار. دیگه دعوت برای چیه؟ توی زندگیم هیچ چیز جدیدی نیست. تنها فاطمه رو دعوت کن. الو؟ الو سلما؟ سلام علیکم. خیلی علاقه داری مهمونی بری؟ نه چطور؟ پس چرا به سلما گفتی میای؟ خب اون لحظه نمیدونستم که چه جوابی بهش بدم. این دفعه اول بود، اشکالی نداره، ولی بعد از این یک کلمه یادت باشه: مخالفت. من این مراحل رو گذروندم، خیلی بهشون علاقه ای ندارم. میخوای چیزی بگی؟ چیزی میخوری بیارم؟ آب یا چای؟ نه، حاضر شو، سلما منتظرمونه. منم میرم لباسم عوض کنم. بچه ها حاضرن؟ بچه ها را هم میبریم؟ میبریم؟ منظورت چیه؟ چطور فکر کردی بدون بچه ها میریم ها؟ بچه ها اولویت منن، مفهوم شد؟ بشین. بریم دخترم، بریم سوار ماشین شیم. این لباس ممکنه بچه رو اذیت بکنه، چطور نفهمیدی؟ چی؟ به نظر میرسه خیلی به آرایش علاقه داری. راستش آبجی سلما با علاقه زیادی اینو هدیه داده بود. گفتش که حتما همینو بپوش. باشه، چون سلما آوردت اینجا به حرفش گوش بده. پس میرم عوضش کنم. قربون کوچولی خودم بشم. بچه رو بده به من. जैसे